سلام، به کانال آوای شب خوش آمدین. این داستان برای امشب توه. لازم نیست گوش بدی، فقط بذار صدام همراهت باشه. چشاتو ببند، یه نفس عمیق بکش و بذار کلمات آروم و ملایم مثل موجهای دریا بیان و تو رو با خودشون ببرن به یه دنیای دیگه. این قصه برای تو قصه‌ای که کم کم مثل لالایی میشه و دستت رو میگیره و تو رو به دنیای شیرین خواب میبره تا راحت بخوابی. توی این قصه یه دختر داریم به نام دختر انار، یه شاهزاده و یه در سیاه بدجنس. حتما تا آخر داستان همراه هم باش و اگر خوشت اومد عضو کانال ما بشه و لایک و کامنت رو فراموش نکن. بریم سراغ داستان که مطمئنم به وسطای داستان نرسیده خوابتون میبره. روزی بود و روزگاری، زن پادشاهی بود که سالها بچه دار نشده بود. یک روز نذر کرد که اگر خدا خواست و بچه دار شد، یک من عسل و یک من روغن بخره و بده به دست بچهش که ببره و بده به ماهیای دریا. از قضا زد و زن آبستن شد. پس از 9 ماه و 9 روز پسری به دنیا آورد. پادشاه که خیلی خوشحال شده بود همه جا رو چراغونی کرد و جشن بزرگی به راه انداخت. 1 سال، 2 سال، 5 سال گذشت، ولی زن نظر و نیاز خودشو به کلی فراموش کرد. روزها همینطور اومدند و رفتن تا اینکه یک روز زن نگاهی به قد و بالای پسرش انداخت و به فکر فرو رفت. با خودش میگفت ای دل غافل، پسرم 20 ساله شده و من هنوز نظرم را ادا نکردم. پسر که میدید مادر به فکر فرو رفته پرسید مادر جان چی شده؟ انگار اتفاقی افتاده که این چنین در فکر فرو رفتی. مادر پاسخ داد پسرم، نذر کرده بودم اگه بچه دار شدم 1 من روغن و 1 من عسل بخرم و بدم به بچم که ببره برا ماهیای دریا. پسر گفت این که قصه نداره مادر جان، همین حالا نذرت رو ادا کن و بخر و بده من ببرم. زن رفت و 1 من عسل و 1 من روغن خرید و دست پسر داد. پسر عسل و روغن رو برداشت و رفت کنار دریا. به محض رسیدن به دریا دید پیرزنی نشسته. پیرزن از پسر پرسید پسر جان داری کجا میری؟ پسر جواب داد مادرم نذر کرده که 1 من عسل و 1 من روغن بیارم برای ماهیای دریا. پیرزن گفت ای داد ننه جان، ماهی عسل و روغن میخواهد چیکار؟ اونا رو بده به من که یه پیرزنم و محتاجم تا بخورم و به جونت دعا کنم. پسر که دید پیرزن حرف حساب میزنه قبول کرد. سپس عسل و روغن رو داد به پیرزن و تا خواست برگرده پیرزن گفت پسرم الهی که دختران انار قسمتت بشه. پسر پرسید ننه جان دختران انار چه کسانی هستن؟ پیرزن جواب داد سر راهت به باغی میرسی. همین که پات به باغ رسید صداهای عجیب و غریبی به گوشت میرسه. یکی میگه نیا تو میکشمت، دیگری میگه نیا تو میزنمت. ولی پسر جان تو از این حرفا نترس، به پشت سرت نگاه نکن و یک راست برو جلو و چند تا انار بچین و برگرد. پسر راه افتاد و کمی که راه رفت به باغی رسید. رفت 40 انار چید و برگشت. در راه برگشت یکی از انارا پاره شد و دختر زیبایی از انار بیرون آمد. به پسر گفت نون بده به من، آب بده به من. پسر که آب و نانی نداشت چیزی نگفت، ولی دختر افتاد و مرد. چند قدمی که برداشت باز انار دیگری پاره شد. باز دخترک زیبایی از انار بیرون اومد. دوباره رو به پسر کرد و گفت نون بده به من، آب بده به من. ولی بازم چون پسر نان و آبی نداشت این یه دخترم افتاد و مرد.
در طول راه دخترها یکی یکی از انارها بیرون اومدن و رو به پسر میگفتن نان بده به من، آب بده به من. و به خاطر اینکه پسر نان و آبی نداشت همگی مردن. پسر رفت و رفت تا کنار چشمه رسید. در آن موقع بود که انار آخری پاره شد و دختر زیبایی از آن بیرون آمد. باز گفت نان بده به من، آب بده به من. پسر که این بار به لب چشمه رسیده بود سری به دخترک کمی آب داد. با خود گفت این دختر سراپا برهنه رو که فقط یک گردنبندی به گردن داره رو نمیتونم به شهر ببرم. باید اول برم و براش دستی لباس تهیه کنم. هرقدر دختر اصرار کرد که اونم با خودش ببره ولی پسر قبول نکرد. به دختر گفت تو همینجا بشین، من زود میرم و با دستی لباس برمیگردم. بعد تنها به سمت شهر به راه افتاد. درخت نارنجی کنار چشمه بود. دختر رو به درخت نارنج کرد و گفت درخت نارنج عزیز سرت را خم کن. درخت نارنج سرش را خم کرد. دختر پا گذاشت روی شاخه هاش و رفت بالای درخت نشست. کمی که گذشت دل سیاهی که چشمای لوچی داشت به سر چشمه آمد. تا کوزه‌اش را آب کرد در اون موقع بود که عکس دختر افتاده بود در آب و دل سیاه عکس دختر رو دید. به خیال اینکه عکس خودشه پیش خودش گفت من که اینقدر زیبا هستم پس چرا باید بیام و برا خانم کوزه آب کنم؟ بعد کوزه ای رو که به دست داشت به سنگی زد و کوزه شکست. دل سیاه به خانه برگشت. خانم پرسید کوزه کجاست؟ چی کارش کردی؟ دل سیاه جواب داد از دستم افتاد و شکست. خانم گفت پس حالا کهنه های بچه رو بردار و ببر بشور. دل سیاه کهنه ها رو برداشت و به سمت چشمه به راه افتاد. وقتی به چشمه رسید باز عکس دخترک را در آب دید. باز با خود گفت حیف نیست که من انقدر زیبا باشم و اون وقت بیام و برای خانم کهنه بشورم. بعد کهنه ها رو به آب داد و برگشت به سمت خانم. وقتی که به خانه رسید باز خانم پرسید پس کهنه ها کو؟ کهنه ها رو چه کردی؟ دل سیاه جواب داد خانم من به این زیبایی باید بیام و برای تو کهنه بچت را بشورم؟ حیف نیست؟ خانم با عصبانیت گفت چی میگی؟ با اون چشمای چپ و لبای کلفتت. اول برو تو آینه نگاهی به خودت بنداز بعد بیا و این حرفا رو بزن. وقتی حسابی خودت رو دیدی بعد بیا بچه رو ببر و بشور. دل سیاه بچه رو گرفت و به لب چشمه برد. وقتی که اومد بچه رو بشوره باز عکس دختر رو در آب دید. باز با خود گفت من به این زیبایی چرا باید بچه بشورم؟ بعد بچه رو بلند کرد سر دست که پرتش کنه داخل چشمه. دختر انار دلش سوخت و صدا زد آهای دختر چی کار میکنی؟ دل سیاه تا صدای دختر رو شنید سرش رو بلند کرد و دید دختر زیبایی لخت و بدون لباس روی درخت نارنج نشسته. زود بچه رو برد خونه و به مادرش سپرد و برگشت. بعد گفت خانم اجازه بده منم بیام بالای درخت. دختر انار جواب داد. دل سیاه به قدری التماس کرد قربون صدقه دختر رفت که دختر دلش به حالش سوخت و موهاش رو از بالای درخت آویزون کرد. دل سیاه موهای دخترک رو گرفت و از درخت بالا رفت. گفت تو کیستی؟ دختر جواب داد من دختر انارم. پرسید اینجا تنهایی چی کار میکنی؟ دختر جواب داد شوهرم رفته دستی لباس برایم بیاوره و منو با خود ببره. دل سیاه گفت چه گردنبند زیبایی داری؟ دختر گفت جان من داخل همین گردنبند است. اگر آن رو از گردنم باز کنم حتما میمیرم. دل سیاه فکری کرد و گفت عزیزم قربونت برم بذار تا موهاتو نگاه کنم. دختر اجازه نداد.
ولی اونقدر التماس کرد تا آخر دختر که نمیخواست دلش رو بشکنه رضایت داد. دل سیاه سری گردنبند رو از گردن دختر انار باز کرد. بعد دختر رو به درون آب چشمه انداخت. دختر که پایین افتاد به درخت نسترنی تبدیل شد. همانجا لب چشمه ایستاد. کمی بعد پسر برگشت. رو به درخت کرد و گفت بیا پایین. دل سیاه گفت از این درخت به این بلندی چطور میتونم بیام پایین؟ پسر گفت وقتی بالا رفتی خودم دیدم که به درخت نارنج گفتی سرت رو خم کن. درختم سرش رو خم کرد و تو بالا رفتی. دل سیاه گفت اون وقت درخت دلش خواست و خم شد، ولی الان دیگه خم نمیشه. پسر رفت بالای درخت و او رو پایین آورد. وقتی پایین رسید و دید دخترک لباسی بر تن دارد پرسید این لباسا رو از کجا آوردی؟ دل سیاه جواب داد از یک دل سیاه گرفتم. پسر با تعجب پرسید چرا رنگ و رویت انقدر سیاه شده؟ دل سیاه گفت از بس بالای درخت و زیر آفتاب منتظر تو ماندم. پسر پرسید چشمایت چرا اینطور لوچ شده؟ دل سیاه جواب داد از بس چشم به راحت دوختم. پسر باز با تعجب پرسید چرا پایهایت این چنین شده؟ باز دل سیاه بهانه آورد که از بس بلند شدم و نشستم اینطور شدم. پسر دیگه چیزی نگفت. سپس رفت و آن دسته گل نسترن که لب چشمه رویده بود و چید و دل سیاه را برداشت و به راه افتاد. دل سیاه که میدید هوش و حواس پسر همش به گلهای نسترنه و مرتب با آنها مشغول و هیچ اعتنایی به او نمیکنه، گلها رو از دست پسر گرفت و همه رو پرپر کرد. پسر خم شد که گلها رو جمع کنه. عرقچینی روی زمین دید. عرقچین رو برداشت و به راه افتاد. دل سیاه که دید پسر باز همه ی هوش و حواسش به عرقچینه و باز هم هیچ اعتنایی به اون نمیکنه، عرقچین رو از دست پسر گرفت و روی زمین پرت کرد. پسر خم شد. عرقچین رو برداره دید کبوتر زیبایی نشسته. آن کبوتر رو برداشت و به راهشان ادامه دادن. رفتند تا بالاخره به در خانه رسیدن. هر کس که چشمش به دل سیاه می افتاد می گفت یک دل سیاه و این همه ناز و افاده. پسر هیچ به روی خودش نمی آورد و به ناچار عروسیش رو راه انداخت. چند روز بعد از عروسی وقتی دل سیاه دید پسر دائم سرش به کبوتر گرمه و باز هیچ اعتنایی به اون نمیکنه، به پسر گفت من حاملم، ویار دارم. باید کبوترت رو سر ببری و گوشتش رو بدی تا من بخورم. پسر گفت هر چقدر کبوتر که بخوایی برایت میگم بیارن و سر ببرن. ولی دل سیاه قبول نکرد و گفت من هوس گوشت این کبوتر را کردم. پسر قبول نکرد و سر حرف خودش ایستاد و سر کبوتر را نبرید. چند روزی که از اون ماجرا گذشت، یه روز که پسر در خانه نبود، دل سیاه با کلی ناز و غمزه پیش پادشاه رفت. گفت من حاملم و ویار دارم، اما پسرت نمیذاره که این کبوتر را سر ببرم و گوشتش را بخورم. پادشاه با شنیدن خبر حاملگی عروسش دستور داد تا آن کبوتر را سر ببرن و گوشتش را به عروس بدهند. از جایی که سر کبوتر را بریده بودند خون کبوتر به زمین ریخت. درخت چناری رویید و قد کشید. مدتی گذشت. وقتی یک روز پسر به خانه برگشت و درخت را دید، از درخت خیلی خوشش اومد و از اون به بعد باز هم همه هوش و حواس پسر به درخت چنار بود. دل سیاه باز حسادتش گل انداخت و گفت باید تنه این درخت را ببری و با چوبش برای بچم گهواره درست کنی. پسر گفت مگر قحطی چوب آمده؟ من این درخت را نمی برم، ولی از هر درخت دیگه ای که بخواهی میدم گهواره درست کنم. بازم قبول نکرد. باز هم مدتی گذشت.
تا اینکه روزی که پسر رفته بود شکار، باز دل سیاه رفت پیش پادشاه و ماجرا رو برای پادشاه تعریف کرد. پادشاه بی معطلی داد، درخت را بریدن و با چوبش گهواره درست کردن. از آن درخت زیبا فقط تکه چوبی باقی ماند که آن را به گوشه‌ای انداختند. مدتی طولانی گذشت و تکه چوب در همان حوالی ماند، تا روزی که پیرزنی به خانه پادشاه رفت و آمد داشت. خانه را آب و جارو می کرد. تکه چوب را دید. از تکه چوب خوشش آمده بود. گفت این تکه چوب را به من می دهین تا ببرم و بگذارم زیر دوکم. دل سیاه از خدا خواسته قبول کرد و به پیرزن گفت بردار و ببر. پیرزن تکه چوب را برداشت و به خانه‌اش برد و گذاشت زیر دوکش. روز بعد وقتی پیرزن رفت خانه پادشاه و برگشت، با تعجب دید که خانه‌اش آب و جارو شده و همه چیز تر و تمیز شده. پیرزن گوشه و کنار خونه رو گشت. آخه با خودش میگفت حتما کاسه ای زیر نیم کاسه است. فردای آن روز تصمیم گرفت که از خانه بیرون نره تا ببینه راز تمیزی خانه در چیست. سپس رفت و پشت پرده پنهان شد. مدتی که گذشت دید دختری از زیر دوش بیرون اومد و همه جا رو تمیز و آب و جارو کرد و دوباره تا خواست بره داخل تکه چوب، پیرزن از پشت پرده بیرون آمد. رو به دخترک کرد و گفت تو را به خدا نرو، من هیچ کس را ندارم و تنها، بیا و دختر من بشو. دختر که منتظر چنین حرفی بود دیگه داخل چوب نرفت و از آن پس داخل خونه پیرزن ماندگار شد. روزی جارچی‌ها در شهر جار می‌زدند که هر کس می‌تواند بیاید و از پادشاه اسبی بگیرد و پرورش دهد. دخترک که صدای جارچی‌ها رو شنید به پیرزن گفت ننه جان، تو هم برو و یکی از اسب‌ها را بگیر. پیرزن گفت فکر خوراکش را کرده ای؟ ما که علوفه‌ای نداریم که به آن اسب بدهیم. دختر گفت ننه جان، تو برو بگیر، بقیه‌اش را بسپار به من و کاری نداشته باش. پیرزن به ناچار حرف دخترک را قبول کرد و رفت پیش پادشاه و گفت ای پادشاه، دستور بده تا یکی از اسب‌هایت را به من بدهند تا پرورشش دهم. پادشاه رو به پیرزن کرد و گفت ننه چه میگویی؟ تو که حال و حوصله پرورش اسب را نداری. پیرزن گفت دختر یکی یک دونم خیلی دلش میخواهد که اسبی داشته باشد. پادشاه مکسی کرد و برای اینکه دل پیرزن را نشکند دستور داد اسب مردنی و پیری را به پیرزن بدهند. او میخواست اسب پیری را به پیرزن بدهند که زنده ماندن و مردنش چنان فرقی نداشته باشد. آنها هم اسب مردنی به پیرزن دادند. او هم اسب را گرفت و به سمت خانه به راه افتاد. وقتی به خانه رسید دختر با خوشحالی به سمت اسب دوید. دستی به پشت اسب کشید. وقتی دست دختر به پشت اسب کشیده شد اسب جوان شد. سپس دختر مقدار آبی روی موهایش ریخت و آن آب را به حیاط پاشید. همه جای حیاط پر از علف شد. کلی علف در آمده بود. چند ماهی به همین منوال گذشت تا اینکه روزی پادشاه امر کرد که بروید و تمام اسب‌ها را جمع کنید و بیاورید. غلام‌ها رفتند و همه اسب‌ها را جمع کردند و به خانه پیرزن هم سری زدند که ببینند آن اسب مرده یا زنده است. به محض رسیدن به حیاط پیرزن اسب چنان شیهه‌ای کشید که چیزی نمانده بود همگی غلام‌ها زهره‌شان آب شود. همان لحظه رفتند طرف طویله تا اسب را در بیاورند. اسب وقتی هر کدام از غلام‌ها به سمتش می‌رفتند آنها را با لگد می‌زد و دور می‌کرد. غلام‌ها رو به پیرزن کردند و گفتند ننه جان،
ما که هیچ کدام حریف این اسب نمیشویم. بگو یکی بیاید و اسب را از طویله بیرون بکشد تا ما آن را ببریم. پیرزن دخترک را صدا زد. دختر آمد و به سمت اسبش رفت. دستی به پشتش کشید و گفت: حیوان زبون بسته، بیا و برو. از صاحب چه وفایی دیدم که از تو ببینم. اسب سرش را به زیر انداخت و آرام آرام از طویله بیرون آمد. آنگاه غلام‌های پادشاه آن را گرفتن و به نزد پادشاه بردند. مدتی از آن ماجرا گذشت و روزی از روزها گردنبندی که دل سیاه از گردن دخترک باز کرده بود و به گردن خودش آویخته بود پاره شد. هیچکس نتوانست گردنبند را نخ کند. دختر گفت: ننه جان، برو به پادشاه بگو که من میتوانم آن مرواریدها را نخ کنم. پیرزن گفت: دختر جان، دنبال دردسر میگردی؟ این کار سختی است و از دست تو بر نمی آید. از خیرش بگذر. دختر باز اصرار کرد. پیرزن آخر سر قبول کرد. دخترک روی حرفش پافشاری میکرد. با ترس و لرز نزد پادشاه رفت و گفت: قبله عالم به سلامت باشد. دخترم میگوید که میتواند مرواریدها را به نخ بکشد. پادشاه با تعجب به پیرزن گفت: باشد، برو و دخترت را بیاور تا ببینم حقیقت میگوید یا نه. پیرزن به خانه‌اش برگشت و دخترک را به نزد پادشاه برد. دخترک سلام کرد. پادشاه گفت: این تو هستی که گفته ای می توانی مرواریدها را نخ کنی؟ دختر پاسخ داد: بله سرورم، ولی شرطی دارم. پادشاه گفت: شرطت را بگو. دختر گفت: به شرط آنکه تا من همه مرواریدها را نخ نکردم هیچ کس از این اتاق بیرون نرود. وقتی دخترک شرطش را گفت، پسر پادشاه رو به بقیه کرد و گفت: هر کس که می‌خواهد از اتاق بیرون برود همین حالا زودتر برود. هر کس نرود در این اتاق میماند. باید بداند که تا هر وقت این دختر مرواریدها را نخ نکرده نمیتواند از اتاق قدمی بیرون بگذارد. بعد در را قفل کرد. هیچ کس بیرون نرفت. همه به تماشای دختر نشستند. دختر مرواریدها را به ترتیب جلوی خودش چید. بعدم نخ را در دستش گرفت و شروع کرد به سخن گفتن. من اناری بودم روی درختی. یک روز پسر پادشاه آمد و مرا چید. من را برد و بالای درخت نارنجی گذاشت. ساعتها منتظر ماندم تا دل سیاهی آمد و گردنبند مرواریدی که به گردنم داشتم رو باز کرد. بعد فریاد زد: آهای آهای مرواریدهایم. به اینجای حرفش که رسید دل سیاه با ترس و لرز گفت: دیگه بس شد. از خیر گردنبند گذشتم. ولی دختر انار اعتنایی نکرد و باز حرفش را ادامه داد. همانطور مرواریدها را به نخ می‌کشید. با هر آهای آهایی که میگفت چند مروارید کنار هم قرار می‌گرفت و به نخ می‌رفت. باز دختر ادامه داد که مرا داخل آب انداخت و شدم یک بوته نسترن. آهای آهای مرواریدهایم. پسر پادشاه آمد و گلهایم را چید. دل سیاه که دید پسر پادشاه همه هوش و حواسش به من است و به او بی‌اعتنایی می‌کند، گلها را از دستش گرفت و همه را پرپر کرد. آن وقت بود که شدم یک عرقچین. باز پسر پادشاه مرا از زمین برداشت و باز دل سیاه حسادت کرد و مرا از دست پسر گرفت و روی زمین انداخت. باز کبوتری شدم. پسر پادشاه مرا دوست داشت و توجه زیادی به من میکرد. ولی باز دل سیاه بیار کرد و سرم را بریدند. آن وقت به درخت چناری تبدیل شدم. آهای آهای مرواریدهایم. دل سیاه که حالا خیلی براش
بد شده بود رو به دختر کرد و گفت چه میگویی دختر؟ ول کن، گردنبند نخواستیم. دختر به حرفایش ادامه نکرد و باز ادامه داد. چنار را بریدن تا برای بچهش گهواره‌ای ساختند. پیرزنی تکه از چوب چنار را برداشت و به خانه‌اش برد. شدم دختر آن پیرزن. مدتی گذشت و روزی پادشاه اسبی لاغر و لاجون را به من داد تا اسبش را پرورش دهم. اسب را پرورش دادیم و روزی غلام‌های پادشاه آمدند و آن اسب را بردند. گردنبند مروارید دل سیاه پاره شد. آهای آهای مرواریدهایم. باز در آن لحظه دل سیاه فریاد کشید وای دلم، مردم از دل درد. در را باز کنید تا بروم بیرون. پسر پادشاه که حالا همه چیز را شنیده بود و به حرفای دختر انار یقین داشت به دل سیاه گفت من به تو شک دارم. مگر همان اول نگفتم هر کس میخواهد برود برود، ولی اگر کسی از اتاق بیرون نرود دیگر تا همه آن مرواریدها نخ نشود نمیتواند از اتاق بیرون برود. حرف پسر پادشاه که تمام شد دختر دنبال حرفایش را گرفت و گفت حالا دیدید که هیچ کسی نتوانست مرواریدها را به نخ بکشد؟ پادشاه در آن وقت رو به دخترک کرد و پرسید تو میتوانی مرواریدها را نخ کنی؟ دختر گفت بله، اما به شرطی که تا آنها را نخ نکرده ام او از اتاق بیرون نرود. بعد همه مرواریدها را نخ کشید و در آخر گفت آهای آهای مرواریدهایم. بعد هم گردنبند را پرت کرد طرف دل سیاه و گفت بیا برش دار. این گردنبند به صاحبش چه وفایی کرد که حالا تو میخواهی به تو وفا کند؟ پسر پادشاه که دید این دختر همان دختر انار است جلو رفت و پیشونیش را بوسید. بعد غلام‌ها را صدا زد. دل سیاه را به دم اسبی بستند و اسب را در کوه و بیابان رها کردند. سپس 7 شبانه روز جشن گرفتند و شادی کردند. آن وقت بود که به مراد دلشان رسیدند. این بود پایان قصه دختر انار. امیدوارم که ذهنت آروم گرفته باشه و خوابت برده باشه و آخر داستان رو نشنیده باشی. ممنونم که همراهم هستین و اینجا قراره که خواب راحتی رو هر شب تجربه کنید.